چرا بمب افکن قدیمی تر B-52 در خدمت باقی میمونه ولی بمب افکن جدیدتر B-1 از خدمت خارج میشه؟ بخش اول، موافقت سنا برای در خدمت ماندن B-52. قرار شد از بین دو بمب افکن B-1 لنسر و بمب افکن B-52 یکی در خدمت نگه داشته و دیگری به گورستان مونتان در آریزونا منتقل و بازنشسته بشه. ولی مشکل این بود که فرماندهان ارشد نیروی هوایی نظر واحدی روی یکی از این دو بمب افکن نداشتند. برخی B-1 رو مناسب‌تر و برخی B-52 رو ایدئال‌تر می‌دونن. بارها حتی کار به احضار فرماندهان به سنا و کنگره و جلسه‌های متعدد کشیده شد تا اینکه در نهایت چند ماه قبل، اگرچه به شکل رسمی هنوز تصمیم نیروی هوایی قطعی و اعلام نشده، ولی با اختصاص 10 میلیارد دلار بودجه از سوی سنا به شکل اختصاصی برای نوسازی ناوگان B-52 مشخصه که در نهایت B-52 برنده این کشمکش طولانی مدت شده. اما سوال اینه که چرا اینقدر تردید و دودلی وجود داشت؟ یعنی فرماندهان نمیدونستن که B-1 از B-52 برتر و مدرن‌تره؟ پس چرا B-52 قدیمی رو به رقیب جوانتر و مدرن‌تر اون ترجیح دادن؟ بخش دوم، مخالفت کنگره با خروج از خدمت B-1. ماجرای این پروژه در حال بسته شدن بود که اخیراً به صدر اخبار نظامی بازگشت. دلیل اون هم مخالفت جدی کنگره با خروج B-1 لنسر از خدمت بود که این مخالفت اون هم پس از قطعی شدن تصمیم پنتاگون در ماجرای از خدمت خارج کردن یکی از دو بمب افکن B-1 و B-52 این سوال پیش میاد که آیا باز هم B-1 شانسی برای قرار گرفتن در کنار B-52 خواهد داشت؟ ولی پاسخ منفیه. در واقع کنگره برای کوتاه مدت مخالف خروج B-1 بود. اما چرا B-52 انتخاب شد؟ قبل از ادامه برنامه و جواب به این سوال ممنون میشم این ویدیو رو برای حمایت از ما لایک کنید و تا انتهای برنامه همراه ما باشید، چون در انتهای این برنامه با برتری های هر کدوم بر دیگری بیشتر آشنا خواهید شد. انتخاب B-52 قطعاً به همون اندازه شگفت‌آور بوده که تصمیم سنا مبنی بر ادامه خدمت نسخه شکاری F-15 و راه اندازی دوباره خط تولید این شکاری شده بود. اون هم در حالی که B-1 در اغلب فاکتورهای عملیاتی کاملاً بر B-52 برتر و تنها در موردی که B-52 همچنان توان برتری خود رو حفظ کرده، توان حمل مهمات که البته این مورد هم به قیمت 4 موتور اضافه تر اون و مصرف سوخت بسیار بیشترش به دست اومده. اگر با دید سطحی و تنها از دریچه شاخصه های رزمی به موضوع نگاه کنیم، از خدمت خارج کردن B-1 اون هم با توجه به جایگزین کردن اون با بمب افکنی که در واقع B-1 با هدف جایگزینی اون وارد خدمت شد، موضوعی احمقانه و کاملا غیر منطقیه. اما اگر با دید جامع‌تر و با در نظر گرفتن دلایل فنی و مشکلات حاشیه‌ای مانند در دسترس بودن قطعات یدکی و امکان افزایش ناوگان و غیره به ماجرا نگاه کنیم، اون وقت معادله شکل دیگری بر خود میگیره و برتری کاملا به سمت B-52 میچرخه. در ادامه نگاهی به برتری های B-1 نسبت به B-52 میندازیم. B-1 از سرعت بیشتری برخورداره و نرخ اوجگیری بالاتری داره. علاوه بر این جزو پرندگان پنهانکار یا اصطلاحاً رادارگریزه. در واقع بعد از جنگنده های F-22 و F-35 و بمب افکن B-2 که جنگنده های پنهانکار به شمار میرن، کمترین میزان سطح مقطعی رو به رغم جثه بزرگش در قیاس با دیگر انواع جنگنده های موجود رو B-1 لنسر داره. اون هم در شرایطی که از ابتدا به عنوان یک پرنده پنهانکار توسعه نیافته بود. B-1 لنسر در سطح مقطع راداری و توانایی پنهانکاری در میون تمامی جنگنده‌های غربی رتبه 4 را داره. اگرچه در حال حاضر
B1 در وزن سبک و ارتفاع بالا یک بمب افکن مافوق صوت به حساب میاد و توان عبور از سرعت صوت رو داره، اما در وزن سنگین و با حد اکثر لود تنها توان پرواز تا نزدیکی سرعت صوت رو داره و در کل بمب افکن مادون صوت به حساب میاد. بیشتر بخش‌های بدنه B1 از مواد مرکب تولید شده که نسبت به فلز آلومینیوم که با مفکن B52 از اون ساخته شده بسیار مقاوم‌تره و دچار خستگی فلز نمیشه. اگر براتون سوال خستگی فلز یعنی چی، باید بگم که در واقع به نوعی پوسیدگی ناشی از اثرات رطوبت و هوا بر روی فلز یا فشارهای کاری که روی بدنه ایجاد میشه خستگی فلز گفته میشه. این در حالی که با مفکن B52 از آلیاژهای آلومینیوم و بخش‌هایی هم از استیل ساخته شده که در برابر عوامل جوی و تماس و اصطکاک با هوای پیرامون خود آسیب پذیر و به مرور زمان دچار آسیب دیدگی یا اصطلاحاً خستگی فلز میشه که قطعاً باید ترمیم بشه و ترمیم اونها هزینه و دشواری‌های خودش رو داره. دیگر برتری B1 4 موتور بودن اونه. در واقع زمانی که B52 ساخته شد، صنعت ساخت موتور جت در ابتدای راه خود بود و به همین دلیل موتورهای در دسترس تراست پایینی داشتن و نیروی فراهم شده توسط اونها برای بلند کردن این قور پرنده کافی نبود و قوی ترین موتور موجود در اون زمان تنها با ترکیب قدرت تولیدی توسط 8 دستگاه میتونست به B52 توان پرواز بده. به همین دلیل مجبور به نصب 8 موتور در 4 غلاف به شکل 2-2 روی بمب افکن B52 شدند. این در حالیه که بمب افکن B1 با توان حمل محموله نزدیک به B52 از 4 موتور بهره میبره که مصرف سوخت بسیار کمتری داره. اما برتری دیگر B1 در بخش اویونیک و الکترونیک پیشرفته تر اون و دارا بودن راداره. حال نگاهی به شرایط B52 و چگونگی عبور اون از چالش قابلیت‌های برتر B1 میندازیم. در مورد سرعت پرواز و نرخ اوجگیری بالاتر B1 خب باید بگم که از نظر سرعت خیلی شکاف عمیقی وجود نداره، چرا که با توجه به اینکه B1 هم در زمان لود مهمات مادون صوته، پس تفاوت سرعت دو بمب افکن اونقدر زیاد نیست که تاثیرگذار باشه. در مورد نرخ اوجگیری هم با توجه به نقش این هواگردها که بمب افکن سنگین هستند نیازی به سرعت بالا ندارن، چون اساساً قرار نیست بمب افکن وارد درگیری تن به تن بشه. پس سرعت و نرخ اوجگیری تنها میتونه بمب افکن رو از محدوده خطر دور کنه که با توجه به پیشرفت تسلیحات پدافندی دیگر چنین ویژگی عامل بقاپذیری بیشتر نیست. مورد بعد تعداد خدمه B1 که تنها نیاز به یک خلبان و یک کمک خلبان و 2 خدمه دیگه داره، ولی در B52 یک گروه پروازی برای کاربری نیازه که البته کمپانی بوئینگ اعلام کرده در آینده با اضافه شدن برخی تجهیزات الکترونیکی و رایانه و رادار و تجهیزات ناوبری دیجیتال تعداد خدمه بمب افکن رو کاهش خواهد داد. خود کمپانی بوئینگ به عنوان سازنده هر دو بمب افکن بیشتر مایل به ارتقای B52 بود و در برنامه‌های ارتقایی که برای هر دو بمب افکن ارائه داده بود، ارتقای B52 بسیار مناسب‌تر و گسترده‌تر از برنامه B1 بود. اگر شما حق انتخاب داشتید، کدوم یک از این دو بمب افکن رو برای در خدمت موندن انتخاب می‌کردید؟ لطفاً برامون کامنت کنید.